به نام یاد خدا میریم درس امروز خود در برنامه فوتوشاپ آغاز میکنیم و برنامه فوتوشاپ ما تول باکسش الی بخش کجا پیش برده بودیم اما دوش تول برون تول اسپانجول، یعنی این سه آپشن هم ما به عنوان آخرین آپشن های دیروز خواندیم. امروز بخیر درس خود آغاز میکنیم از بخش پن تول. اینجا اولین آپشن به نام پن تول چی کار میکنم؟ پن تول با آپشن پایینیش، یعنی اردو بر کسایی که خوب مهارت رسامی را دارن از این میتونن خوب استفاده هم بکنن. یعنی یک استفاده خیلی خوب میتونن از این داشته باشن. به هر راه شکلی که خواسته باشین شما میتونید رسامی را یک لوگو رسم بکنین یا یک رسامی را داشته باشین. این خیلی استفاده هم میشه بر کسایی که مهارت رسامی را داشته باشن. در غیر صورت دیگه استفاده برشون مشکل میشه از این بخش و اصلا استفاده هم کردن نمیتونن. ببینین فرض مثال ما اگر بخوایم کارش بکنم، پن تول یک مثال براتون اگر بخوایم رسم بکنم و این تعداد آپشنایی که داره براتون میگم. ما و شما میریم استفادهش میکنیم. اول میگم کنترل آر یا همون خط کش باید باشه برای ما. به شکل یک دونه خط اینجا رسم میکنم، یک دونه خط اینجا رسم میکنم، یک تا خط یک لاین اینجا هم و یک لاین هم در این قسمت میگیرم. صحیح است؟ حالا ما میخوایم یک دونه رسم بکشم از اینجا که بالای از کلیک کردم میرم شکلش انتخاب میکنم شیپ. دیگه رنگش هم میتونین پیش از پیش یا بعد از اینکه رسم کردین تغییر بدین. خب ببینین حالا ما میرم در اینجا میگم یک نقطه در اینجا کلیک میکنم، یک نقطه هم در اینجا، باز اینجا میرم. صحیح است؟ این ادیت باید شوه. باز میرم در قسمت، باز میرم در اینجا، این شکل ادیت میتونیم بکنیم. صحیح است؟ این شکل جور میشه. خب ما یک کار میکنم، پایپاسی را به خاطر اینکه خراب اومد ما دوباره از سر رسمش میکنم. پن تول انتخاب میکنم، کلیکش میکنم، اینجا کلیک میکنم، اینجا یک نقطه کلیک بکنم اول. خب یک بار دیگه از سر استفادهش میکنیم. پن تول باید یک کمی دقیق تر باشیم به خاطر یک چیز خوبتر بیاید اینجا. صحیح است؟ یک کمی اگر خراب اومد شما خیر قبولش بکنین، باز شما یک چیز خوبتر جور بکنین. کلیکش میکنیم. اختیار اگر ما یه کلیک میکنیم، دوباره خراب آمد. من کاملا از سر آغاز میکنم یک بار دیگه. صحیح است؟ به شکل کلیک میکنیم و کلیک میکنیم. این شکل صحیح است و خلاص. میبینین یک دونه لوگو به شکل تنظیم شد. در مرحله بعدی اگر خواسته باشین ادیت بکنین، از این دایرکت سلکشن میتونین شما چی بکنین؟ به شکل ادیتش بکنین. صحیح است؟ هر کاری که خواسته باشین میتونین ادیتش به شکل کم بکنین، میتونین زیاد بسازین. خلاصه دایرکت سلکشن برای ادیتش به کار میره. میتونین زیاد بسازین اینجا. صحیح است؟ اینجا ما اگر کلیک بکنیم یکم پوینترش این شکل. صحیح است؟ اینجا هم کلیک بکنیم یک کمی به شکل جورش بکنیم. اینجا هم بس است. این شکل ما قبولش کردیم. حالا ما شما ایرا میگیم پارت سلکشن یا پارت سلکشن بگوین، یا که از بخش خود موو تول شما به شکل بتونین انتقال بتونیش. کنترل تی میگیم، اندازش کمی چی میسازیم؟ کوچک میسازیم. صحیح است؟ به شکل اندازش کوچک ساختیم که ایرا تایید میکنیم. بعد از اینکه تاییدش کردیم حالا چیکار میکنیم؟ از این کنترل تی فقط ایرا تاییدش میکنیم، آلت هم واکم میگیریم، یک دونه کپی میگیریم. صحیح است؟ بازم کنترل تی میگیم، به شکل کوچکش میسازیم. صحیح است؟ به شکل جورش میکنیم دی قسمت. بعد از اینکه جورش کردیم بازم آلت هم واکم میگیریم، کپی، کنترل تی. شما میتونید به شکل جورش کنید. و شما اندازه همون لوگویتون دیگه ببینید. صحیح کنید؟ بازم آلت هم واکم میگیریم، به شکل چی میکنیم؟
صحیح است. و اینم خودش پس دوباره برین انتخاب بکنین دو میشه. اگر زیاد کلان است کنترل تی بگوین پس یکم کوچکترش بسازیم. صحیح است. این دیگه با این لوگو آشنایی داره نه. اگر خواستین رنگش تغییر بدین فقط دابل کلیک. این چه رنگ باید باشه؟ مثلا این سبز باشه. خب ما حال یک سبز انتخاب میکنیم و شما یک رنگ سیرن رنگی که متأصلیش است انتخاب بکنید. و دیگه هم دابل کلیک کنین چه رنگ باشه. این رنگ چه رنگ است؟ رنگ سرخ داره نمیفهم چیه. خب رنگ سرخ میگیریم. و این رنگ چی است؟ دابل کلیک. من نمیفهم کدام رنگ فعلا براتون یک رنگ آبی رو انتخاب بکنیم میشه نه به شکل. یعنی من این رنگ انتخاب میکنم. بعدن به شکل باز میرین ام باینجم چی نوشته میکنین؟ تولو نوشته میکنیم با فارسی تولو. صحیح است. و این رنگش هم چی میسازین؟ سفید میسازین. دیگه تاییدش میکنین به شکل میارینش دم باین. در باین که آوردین دابل کلیک میکنین استایل خط چی اگر اون استایل خوبتر انتخاب میکنین مثلا به شکل. و حالا اگر ببینیم کنترل تی بگویم یکم کوچکترش بسازیم برابر با می. صحیح است. ما این تا استایل خط کار گرفتم بعد به شکل یک لوگو میتونیم جورش بکنیم. صحیح شد. این مثال از این وقتی شما حال دیگه آپشنش اگر خواستین کار بگیرید نوشته است فری فرم پن تول. فری فرم این تو به شکل آزاد میتونید یک چیز رسم بکنین. کنترل ان بگوین. کنترل ان بعد از این کنترل ان گفتین یک چیز به شکل دلخواه میتونین رسم بکنین. مثلا اتما میتونم نام نوشته کنم ال سی. صحیح است. وضو به اون شکل چی میشه؟ رسم میشه یا به شکل. خب خلاصه این یک رسمی که به شکل دلخواه بتونین باز رسمش کنین. نوشته است اد انکور پوینت تول. این چی کار میکنه؟ وقتی شما یک شکل انتخاب میکنین این شکل که انتخاب کردین اگر بخواین کم و زیاد بسازین سعی کنین بالایش مثبت است بالایش منفی. مثبت اگر کلیک میکنین به شکل اضافه میتونین بسازین نه کش میتونین بکنین. صحیح است. یا اگر منفیش استفاده میکنین باز وقتی منفی شد به شکل میتونین کمش بکنین یا یک چیز بخیر کاملا یک چیز دیگه جورش بکنین. از هر رقمی که خواسته باشین ادیت بکنین. صحیح است. به شکل هر چیزی که شما دلتون است باز میتونین استفاده کنید. و کانورت هم میتونین باز ادیت بکنین. میتونین به شکل باریک بسازینش. میتونین به شکل دلخواه دیگر رقم رو جورش بکنین یک شکل دیگه برش بدین. صحیح است. یا فرض مثال وقتی اینجا کلیک سیکن خراب شده به شکل کش شده اینجا کش کردیم به شکل کنترل زی. دیگه بخش پارت سلکشنش هم میتونین شما به شکل انتخاب بکنین و هر طرفی رو انتقال بدین. ما شما از موو تول استفاده کردیم و دایرکت سلکشنش هم گفتم ادیت میتونین بکنین. مثلا به شکل ما اینجا پیش کش کردم یا فرض مثال را به داخل کش کردم. صحیح است. این بود این موضوع و این مشکل خلاص شد. نه اینجا بخش دیگه ما داریم تکست به خاطر درج متن در یک تصویر. مثلا اگر من بخوایم بالای یک تصویر متن نوشته بکنم باز میرم از چی استفاده میکنم؟ از تکست. خیلی من یک تصویر میارم بالای تصویر ما میخوایم یک چیزی نوشته بکنیم. من میخوایم بالای این تصویر یک چیزی نوشته بکنم فقط بالای تکست کلیک بکنین. اینجا که بالای تکست کلیک کردین مثلا انافی رنگش چی میسازیم؟ رنگش سیاه میسازیم انافی. یا مثلا افغانستان. صحیح است. افغانستان ایره بالایش تیک مارک تایید میکنیم شکل متونسیم افغانستان نوشته بکنیم. صحیح است. بعد از اینکه افغانستان نوشته کردین دبل کلیک اگر بالای از میکنین براتون اجازه میده که شما ایره ادیت بکنین. سعی کنین دبل کلیک میتونین امیره پس کم بسازین. کنترل جی ما کشدار ساختم کنترل جی به شکل. صحیح است. بعد تونستم بالا کم بسازم پس دوباره ایره و بعدا ایره اوکی بگیم. همچنان اگر خواستین رنگش تغییر بدین از اینجا رنگش تغییر میتین. صحیح است. رنگ آبی خواستین رنگ هر رنگی را که دوست دارین امور انتخابش بکنین خلاص. اگر ایره بخواین اندازهش تغییر بدین صحیح است. اندازهش تغییر میتین با چی اندازه باید باشه تا 72 آماده است میتونین درج هم بکنین کلان. از طرف چپ شروع شوه از طرف در مرکز باشه یا به طرف راست. عموما چپ بر متن انگلیسی است رایتش هم یا راستش بر متن فارسی است و مرکز هم بر یکان عنوان. استایل خط از اینجا میتونید تبدیل بکنین که بی جدید باشه به این شکل باید باشه بی نسیم یا بی سینا. خلاصه نام خط است استایل خط است.
هر کدومش که خوشتون آمد برین کار بکنین. مثلا بیتی تر باشه، هر استایلی که دوست دارین استفاده بکنین. صحیح دیگه بعدا تاییدش بکنین خلاص. اگر تغییرات بیشتر بالای از افغانستان خواستین بیارین، باز شما دارین بخش استایل از این شکل استایل کار میگیریم، از این شکل کار میگیریم، هر رقمی که دوست دارین از این هم میتونین استفاده بکنین. اگر این استایل ها کمبودی میکنه باز شما میتونین اینجا کلیک بکنین، این کلش استایل است. مثلا باتنز باشه، باتنز که انتخاب کردیم به شکل باشه، به شکل باشه یا که اینی دیزاین باشه. صحیح است. بازم اگر این خوبش نبود میتونین برین که استایل انتخاب بکنین، باز میتونین به شکل دیزاینش تبدیل بکنین. این دیگه دلخواه هست، هر رقمی که خواسته باشین خود شما میتونین انتخاب بکنین. صحیح شد. بازی بیشترش شما خودتون کار بکنین. خب بعد از اینکه ما شما را تایپ کردیم و کار گرفتیم، آلت دومیش رقم است. آلت دومیش به شکل تایپ میکنم. مثلا من نوشته میکنم ALC. صحیح است. به شکل، یعنی به شکل ورتیکال میتونیم چه بکنیم؟ درج بکنیم. دیم گوشه ALC تایپ کنیم. باز هم اینمی تغییرات داره که بالای افغانستان آوردین، همچون تغییرات داره میتونیم بالای استایل خط برجسته باشه یا نباشه، دیزاینش به شکل باشه، رنگش چه رنگ باشه، رنگش سرخ باشه، هر دیزاینی که خواسته باشه. صحیح است. دیگه بعد از این ما داریم هوریزونتال تایپ ماسک تول. هوریزونتال تایپ ماسک تول چیکار میکنه؟ ما در اینجا تایپ میکنم یک متن، اینجا تایپ میکنم این شکل. ما به شکل هوریزونتالش نمیگیرم، ورتیکالش نمیگیرم، هوریزونتال انتخاب میکنم. مثلا انافی. وقتی میگم اوکی، میبخشید این حالت چنی حالت سیو میشه. مثلا من نوشته میکنم این چپ انتخاب میکنم، انافی. متوجه هستین شما در این قسمت؟ اینجا فعلا اگر ببینین سعی کنین آلما این شکل وقتی نوشته کردیم این چی میگیم؟ کنترل سی میگیم، کپی میگیریم میبریم بالای از این تصویر دیگه ما پیستش میگیریم، کنترل وی پیست. حالا اگر متوجه باشین بک‌گراند این متنی که ما نوشته کردیم از کجا گرفته شده؟ بک‌گراندش از کجا گرفته شده؟ بک‌گراندش از خود تصویر گرفته شده. ما نه رنگ انتخاب کردیم و نه کدام دیزاین دیگه را، فقط همو یعنی در روی تصویر نوشته کردیم و بک‌گراندش از خود تصویر برامو میگیره که حالت سومیش است. حالت چهارمیش باز به این شکل کار گرفته میشه. وقتی ما اگر بخوایم تایپ بکنیم مثلا ALC، باز بک‌گراندش به شکل ورتیکال از اونجا میگیره. میتونین کنترل سی شارتکتش ببرین در قسمت، کنترل وی بگین خلاص، و کنترل تی بگین اندازه‌ش هم کوچک بسازین به شکل. شارتکتش کنترل تی است، باز در ادیت بخیر میخوانیم این شکل. صحیح است. بک‌گراند از خود تصویر ایرم با شما خواندیم. بعد از این ما داریم چی؟ شپ به معنای چی؟ شکل. که در اینجا وقتی ما موضوع میبریم اینجا نوشته میشه که شپس که جمع میشه اشکال، یعنی ما شما میتونیم از این شپس استفاده بکنیم. دلیتش میکنیم و ایرم بستش میکنیم دیگه، کار نیست بر ما. خب ما کنترل این میگم یک صفحه جدید میگیرم 800 در 600 اوکی. حالا میرین رسم میکنین، هر شیپی که دلخواه خواسته باشین میتونین رسم. یک چارزولی اگر خواستین رسم بکنین با رنگ چی؟ مثلا با رنگ آبی. یک دانه الیپس میخواین یک بیضوی شکل رسم بکنین، یک راوندد رکتانگل رسم بکنین، یک لاین رسم بکنین، یک خط رسم بکنین. کاستوم شیپای دلخواه، شکلای دلخواه، اشکال دلخواه. صحیح؟ هر اون شکلی که دوست دارین استفاده کرده میتونید. مثلا یک قیچی میخوایم رسم بکنیم، مثلا ما میخوایم یک دانه گروپ میخوایم رسم بکنیم، یا هر شیپ یا شکل دیگه را که شما دوست دارین بیاین رسم بکنین، از این استفاده بکنین، مشکل نیست. خب اگر شیپ کم است، اگر میگن شیپ در قسمت کم است، باز شما میتونین اضافه هم بکنین. فقط اینجا بالاش کلیک بکنین، آل بگین. نمی کل شکل است، هر کدومش کار بود فقط آل بگین، اپند بگین، اضافه میشه به شکل. صحیح؟ دیگه فرض مثال به این شکل اکش یا اگر ما یگان اطلاعیه جور بکنم باز از این تک مارک استفاده میکنم. دیدین دیگه در بعضی جا میتونین برین فقط آبی بتین، برنگ آبی به این شکل میتونین استفادهش بکنین. صحیح؟ دیگه نظر به اطلاعیتون میتونین کار بگیرین. یا اگر ما خواسته باشیم یگان دیزاین دیگه برش بتونم میتونم استفاده بکنم به این شکل.
یک دونه چهارزیلی رسم بکنم. کنترل تی بگویم. کنترل تی گفتم در این قسمت. راست کلیک بکنم در اینجا اسکیو بگویم یا اسکیو نخیر میبخشین وارپ به شکل کش بکنم. این دیزاین هم میتونم در یگان اطلاعی چیزا و کار رو برم استفادهش بکنم. صحیحه؟ خوبی بود رسم یک شکل یا شیپ. ما دیگه داریم هند تول. هند تول چی کار میکنه؟ ما در اینجا ایره باز کردیم هند. اول خوب باید زوم بکنیم، نزدیک ساختیم، باز توسط هند میتونیم هر طرف ببریم تصویر ما را. صحیح است؟ بر طرف که خواسته باشین. پس برای دور ساختیم. و اگر روتیت بگین چرخش میده. صحیح است؟ مثلا به این شکل. چرخش مشکل خو نیست. فقط چرخ میده تصویر دارم بس. ما یکی داریم یعنی ست فورگراوند و یکی هم داریم ست بکگراوند. بکگراوند هم میفهمین که عموما بر بکگراوند کار میشه و فورگراوند هم میتونین از پد بک تول استفاده کرده و در هر ساعتی که خواسته باشیم استفادهش بکنیم این رنگ کار بگیریم. یعنی استفاده هر دو را شما باید یاد داشته باشین. فقط اگر بکگراوند میگین اگر فورگراوند میگین که شما میتونین استفاده بکنین. مثلا در این شکل ما داریم. بخوایم اگر من این قسمت رنگ پر بکنم باز میایم در سطح رنگ میگیرم به شکل پر میکنم. صحیح است؟ مشکل خو نیست. بعد از این ما داریم ادیت کویک ماسک. کویک ماسک شما اگر چه در این قسمت هم میخوانین ادیت این کویک ماسک تول، اما پیش از او اینا براتون بگم سه حالت ما به یعنی شکل صفحه یا نمایش صفحه را داریم میتونیم ببینیم. با کدام حالت؟ حالت اولش به این شکل. صحیح است که عموما از زمین استفاده میشه. حالت دومش به این شکل. حالت سومیش باز به شکل فول اسکرین که هیچ اصلا کدام اپشن نشون داده نمیشه. و از این حالت اگر خواسته باشین باز بیرون شوین فقط چی را فشار میتین؟ اسکیپ فشار میدین این دکمه را از کیبوردتون از اون حالت چی میشه؟ بیرون میشه. صحیح است؟ به شکل. دیگه ما کویک ماسک چی کار میکنه؟ ما شما یک تصویر میاریم، میتونین تصویر به شکل بیارین. کویک ماسکتون فعال میکنین. صحیح است؟ فعال شد. میرین در بخش برش تول رنگ میکنین دیگه قسمت ها. یعنی جای را رنگ میکنین به این معنا که نمیشه رنگ همونجا انتخاب نشه. صحیح کنین. صحیح است؟ این را که شما انتخاب کردین آل کلیک بکنین و جای دیگه چی شد؟ انتخاب شد. در مرحله بعدی میتونین به یک چیز استفاده بکنین، یک بکگراوند. مثلا این رنگ. صحیح است؟ این بود تول باکس. ما خلاصش کردیم. ادامه درس ما را بعد از تول باکس بخیر پیش میبریم. همین تول باکس هم مکمل کار بکنین، تمرین بکنین، سوال و مشکل اگر پیش میاد حلش خواهد کردیم. صحیح است؟ پس برای امروز هم قدر کافی هست. میتونین تمرین بکنین.